خداوندی که به انسان عقل و شعور داده دخالت تو زندگیش نمیکنه. خداوند خیلی بزرگتر از این حرف هست. به منی که عقل و شعور داده، به شما که عقل و شعور داده، از اون بالا اگر اشتباه کردید، بد انتخاب کردید، بیا یه سیلی بهت بزنه که تو بد انتخاب کردید. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید چوزه چو. هر چی انتخاب کردید همونه. خداوند تبارک و تعالی می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. خداوند وقتی به انسان عقل داده و قدرت تفکر و اندیشه داده دخالت تو زندگیش نمی‌کنه. اگر در من و تو اقدام تبدیل به احسن مشاهده کرد، اینجاست که خداوند وارد میشه، نصرت میکنه. راه 100 ساله رو یک روزه طی میکنه. کافیست که دلت عوض بشه، فکرت مستقیم بشه، دلت خالص بشه، تصمیم تو بگیری. اگر تو سن 70 سالگی باشی، شاید خیلی ها گله بکنن از خداوند، قال الله به قوم عاد و ثمود، به قوم نوح، هر کدوم 700 سال 800 سال 1000 سال زمان در اختیارشون گذاشته. نوبت امت محمد صلی الله علیه و سلم که رسید گفتی 40 سال 50 سال 60 سال، نهایت 70 سال 80 سال. به یکی 70 سال فرصت دادید، به یکی 700 سال. از هر دو تا یه چیز طلبیدید. وقت ما خیلی کوتاهه. زبانم نمیاد که به خدا بگم این انصاف نیست. این عین انصاف. متصرف در عبادشه. چون کلمه رب در لغت عرب به 4 تا معنی میاد. یکی به معنی مربی و مصلح، الله مربی است. یکی به معنی مالک، الله مالکه. یکی به معنی السید المطاع، آقای اطاعت شده. الله مسلط بر دلهای ماست با عشق و ترس، هر دو تا.